به نام خداوند بخشنده مهربان. فرارسیدن عید سعید قربان، عید بندگی خداوند رو به همه مسلمانان جهان و به طور خاص به برادران و خواهران خودم در کشور هندوستان تبریک و تهنیت عرض می کنم. عید سعید قربان رویدادی است بزرگ برای مسلمانان که در آن یاد بندگان ویژه خدا و نام پیامبران الهی حضرت ابراهیم و حضرت اسماعیل و حضرت هاجر، این همسر پاکیزه پیامبر خدا رو گرامی می‌دارند. در این روز مسلمانان در کشورهای مختلف اسلامی و حاجیان در کنار خانه خدا با انجام مناسک مختلف نام و یاد این بندگان خداوند رو و یاد توحید رو گرامی می‌دارند. ما در این روز به یاد می‌آوریم که باید از شیطان درون گذشت، باید نفس خود را قربانی کرد و باید از شیطان بیرون نیز بیزاری جست و به او سنگ زد و این گونه بندگی خود رو به خداوند اثبات می کنیم و در راه او قدم برمی‌داریم. همچنین فرصت رو غنیمت می‌شمارم و از مردم خونگرم هندوستان، از دولت دوست و ارزشمند هند و از عموم مؤمنان تشکر می کنم به خاطر برگزاری مجالس تعزیه، به خاطر ابراز همدردی و به خاطر اعلام یک روز عزای عمومی در غم از دست دادن رئیس جمهور شهید جمهوری اسلامی ایران و همراهانشون. مردم هند نشان دادند که چه اندازه با مردم ایران پیوستگی و دوستی دارند. امیدوارم این دوستی و محبت برای همیشه بین دو ملت پابرجا و مستحکم باشه.